امیر است، تمام جوانای عزیز میخوایم که بخیر کمر خودتان هم بسته کنید. خدا آن ملتی را سروری داد که تقدیرش به دست خویش باشد. جوان عزیز ما، وطن دارای عزیز، وطن ما جور نمیشه مگر ما و تو جور کنیم. قسم بالله اگر که امریکا را مانده 100 امریکا 100 سال دیگه بیای وطن، تا وقتی که ما و تو نشینیم، تا وقتی که ما و تو جور نکنیم، برنامه‌ای که بومی نباشه، برنامه‌ای که خود ما او را جور کرده نباشه، قسم بالله هیچ برنامه وطن ما و تو را جور نمیکنه. حرف ما را نزنیم. از نفاق و از دو دستگی و از بی اتحادی ما دیدیم که ثمره و نتیجهش چی شد. با اتحاد، با عزم راسخ بر این که ما وطن خودم میسازم، ما کشور خودم میسازم، انشالله با کمر بسته اقدر استعداد و توانایی و امید در بین مردم ما، علل خصوص در بین جوان وجود داره که انشالله افغانستانی بسازیم که هم با خود بتانیم زندگی بکنیم، هم با دنیای بیرون.